میدونید اینا چیان؟ اینا مغز متفکر چند تا ماشین مختلفن: پراید، پژو، سمند، MVM و حتی ماشین‌های خارجی. ولی همه اینا سوختن و از کار افتادن و همشون یک قاتل مشترک دارن. نه تصادف، نه اتصالی و نه حتی آبخوردگی، بلکه دینام. یه دینام خراب میتونه باعث سوختن ECU، پشت آمپر و حتی دست سیم ماشین شما بشه. توی این ویدیو چند تا علامت مهم بهتون میگیم که اگر توی ماشین دیدی باید سریعا دینام رو بررسی کنی قبل از اینکه باعث سوختن یونیت های ماشینت بشه و کلی هزینه میلیونی روی دستت بذاره. پس افتخار بده تا آخر ویدیو با ما همراه باش. خیلی مخلصیم. تمام ماشین ها یک قطعه حیاتی دارن به اسم دینام. دینام نیروگاه خودروی شماست. زمانی که ماشینتون روشنه، برق تمام اجزای خودرو از دینام تامین میشه. از چراغ‌ها بگیر تا ECU، پمپ بنزین و حتی شارژ باتری. ولتاژ خروجی دینام 14 ولته، نه کمتر و نه بیشتر. برای اینکه این عدد رو در حد مجاز 14 ولت ثابت نگه دارن، روی دینام ماشینتون از یک قطعه استفاده کردن به اسم آفتومات دینام یا همون رگولاتور کنترل ولتاژ. وظیفه این قطعه اینه که اجازه نده برق تولید شده توی دینام از 14 ولت بالاتر بره. ولی اگر این قطعه یعنی آفتومات دینام بسوزه و خراب بشه، توی ماشینمون چه اتفاقی میفته؟ تمام قطعاتی که روی بردهای کامپیوتر یا همون ECU و صفحه نمایشگر یا پشت آمپر ماشین شما وجود داره برای ولتاژ 12 تا 14 ولت طراحی و تولید شدن. زمانی که آفتومات دینام ماشینتون خراب میشه، ولتاژ خروجی آفتومات از 14 ولت بالا میاد به 15، 16 و حتی اعداد بالاتر میرسه. و همین موضوع باعث میشه که IC ها و قطعاتی که روی بردهای ECU قرار داره داغ بشن و بعد از مدتی بسوزن. شاید شما بپرسید پس این جعبه فیوز توی ماشینمون چه کار است؟ رفقا، فیوزها طراحی شدن که در برابر افزایش آمپراژ بسوزن و مدار رو قطع کنن. در شرایطی که شما افزایش ولتاژ دارید، عملاً کاری از فیوز بر نمیاد. ممکنه بپرسید ما از کجا تشخیص بدیم که دینام ماشینمون خراب شده و داره شارژ زیادی وارد سیستم میکنه؟ اگر نور زمینی پشت آمپر یا همون صفحه نمایشگر نوسان داره و این نوسان نور با گاز دادن کم و زیاد میشه، باید دینام رو چک کنی. این یک علامت خوبه، ولی علامت دوم مهمتره. علامت دوم سوختن مکرر لامپ‌های ماشین شماست. اگر خودروی شما زیاد لامپ میسوزونه، سریعا دینام رو بررسی کنید. بعضی از ماشینا این دوتا علامت رو ندارن، ولی یک علامت جدی در اونا وجود داره و اون احساس کردن بوی سیم سوخته یا سیم داغ از محفظه موتور و محفظه پشت داشبورد ماشین هست. اگر توی ماشینت احساس کردی بوی سیم سوخته میاد، سریعا دینام رو بررسی کن. یکی از علائم مهم خرابی دینام خالی شدن باتری یا خراب شدن باتری ماشین هست. اگر اول صبح وقتی میخوای ماشینت رو استارت بزنی میبینی استارت جون نداره و همچین شلاقی ماشینت استارت نمیخوره، باید دینام رو بررسی کنی، چون که این دینامه که باید باتری ماشینتون رو شارژ کنه و ضعیف شدن دینام و خرابی اون باعث میشه که باتری ماشینتون برق خالی کنه. بعضی از ماشین ها هیچ کدوم از این علائم رو ندارن، ولی باتری اونها سولفاته میزنه. سولفاته شدن قطب‌های منفی و مثبت باتری به خاطر ضعیف بودن شارژ دینام به وجود میاد و البته کیفیت پایین دست سیم. حالا توی محصولات ایران خودرو و سایپا و بعضی از ماشین‌های چینی، خودرو خود به خود گاز میخوره و نوسان دور موتور داره. راننده هم کلی قطعه عوض میکنه، ولی مشکل رفع نمیشه. توی این ماشین‌ها شارژ نامناسب دینام و باتری باعث بروز این مشکل میشه. پس اگر ماشینت گاز میخوره و نوسان دور موتور داری، حتما دینام و باتری رو چک کن. ترموستات قطعه مهمیه که اگر تقلبیش رو روی ماشینتون نصب کنید ممکنه قفل بشه و باعث سوختن واکر سرسیلند ماشینتون بشه. توی این ویدیو علامت مهم ترموستات‌های اصلی رو بهتون گفتیم. میتونید توی توضیحات هم کلیک کنید و این ویدیو رو ببینید. لایک و فالو یادتون نره. خیلی مخلصیم.